سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش اومدید. در این ویدیو میخواهیم در رابطه با گیاه گلدن راد که خاصیت طبی داره و اغلب به عنوان مکمل برای بهبود سلامت ادرار و کاهش التهاب پروستات استفاده میشه ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. همینطور در این ویدیو میخواهیم به بررسی سوالات زیر هم بپردازیم. گلدن راد چه نوع گیاهی است؟ منابع غنی ترکیبات گیاهی گلدن راد چیست؟ موارد بالینی و استفاده پزشکی گلدن راد کدامند؟ سایر مزایای سلامتی گلدن راد شامل چه خواصی می شود؟ و اشکال و مقدار مصرف و اثرات جانبی گلدن راد چیست؟ اما اول به این سوال می پردازیم که گلدن راد چه نوع گیاهیه؟ این گیاه بیشتر به عنوان یک گل وحشی زرد شناخته میشه و یک عنصر محبوب در مکمل‌های گیاهی و چای شناخته شده. گیاه سولداگوست که به معنای درمانه و نشان دهنده استفاده اون در طب سنتی گیاهی است. گلدن راد در اروپا، آسیا و آمریکای شمالی و جنوبی رشد میکنه. به طور طبیعی در مزارع کنار جاده ها میرویه و اغلب به عنوان علف هرزه هم شناخته شده. گلهای زردرنگ این گیاه در اواخر تابستان و اوایل پاییز شکوفا میشه. به راحتی با گیاهان دیگر گرد افشانی میکنن. بیش از 100 گونه مختلف از گلدن راد وجود داره. تصور میشه که بسیاری از اونها دارای خواص طبی مشابهی باشند. برای بهره‌مندی از فواید آن، بخشایی از این گیاه که روی زمین رشد میکنن مانند گلها و برگها خواص مفیدی دارند. گلدن راد را میتوان به عنوان چای یا مکمل غذایی نیز خریداری کرد. این چای ممکنه تا حدودی طعم تلخی داشته باشه و برخی از افراد ترجیح میدن که به آن کمی عسل اضافه کنند. منابع غنی ترکیبات گیاهی گلدن راد چیست؟ گلدن راد بسیاری از ترکیبات گیاهی مفید از جمله ساپونین‌ها و آنتی‌اکسیدهای فلاوونیدها مانند کورستین و کامفرول رو تامین میکنه. ساپونین ها ترکیبات گیاهی است که با بسیاری از فواید سلامتی مرتبط هستند و ممکنه به ویژه در مهار رشد باکتری های مضر و مخمرهایی مانند کاندی آلبیکنس مؤثر باشند. در واقع کاندی آلبیکنس قارچی است که میتونه باعث عفونت های مخمری واژن و همچنین عفونت در سایر قسمت های بدن بشه. ساپونین ها همچنین دارای اثرات ضد سرطانی و ضد التهابی که در مطالعات آزمایشگاهی و حیوانات به اثبات رسیده. آنتی اکسیدان‌های فلاوونیدهای کورستین و کامفرول موجود در گلدن راد به محافظت از سلول‌های بدن در برابر آسیب‌های ناشی از مولکول‌های ناپایدار به نام رادیکال‌های آزاد کمک می‌کنه. آسیب رادیکال‌های آزاد عامل بسیاری از بیماری‌های مزمن از جمله بیماری‌های قلبی و سرطانه. قابل ذکره که فعالیت آنتی اکسیدهای گلدن راد بیشتر از چای سبز و ویتامین C می باشد. آنتی اکسیدان‌های فلاوونید و سایر ترکیب‌های گیاهی موجود در گلدن راد نیز دارای مزایای ضد التهابی هستند. موارد بالینی و استفاده پزشکی گلدن راد چیست؟ در طب سنتی از گلدن راد برای مبارزه با التهاب استفاده میشه که به درد و تورم پروستات هم کمک میکنه. در مطالعات عصاره گلدن راد همراه با عصاره دانه ارزن تورم بافت‌های آسیب دیده رو تا 60% هم کاهش داده. همچنین التهاب مرتبط با آرتریت رو 12 تا 45% در موش‌های آزمایشگاهی کاهش داد و در دوزهای بالاتر اثر بیشتری داشتند. آژانس دارویی اروپا EMA یک گروه دولتی است که بر داروها نظارت می‌کنند و گلدن راد را به عنوان مواد مفید برای بهبود اثر بخشی در داروها معرفی کردند. و این بدان معنی است که گلدن راد ممکنه اثر بخشی داروهای مانند آنتی بیوتیکا رو برای عفونت دستگاه ادراری حمایت یا افزایش دهد. اما این گیاه نباید به تنهایی به عنوان درمانی برای چنین بیماری‌هایی استفاده شود.
تحقیقات آزمایشگاهی نشان می‌دهد که گلدنراد به دفع عفونت‌های ادراری کمک می‌کنه. با این حال ممکنه زمانی که با گیاهان دیگه ترکیب بشه از جمله توت درخت عرعر و گیاه دم اسب مؤثرتر باشه. به همین دلیل ممکنه مکمل‌های گیاهی برای سلامت ادرار تهیه می‌شوند حاوی گلدنراد و گیاهان دیگر باشد. علاوه بر این مطالعات نشان می‌دهد که عصاره گلدنراد ممکنه به مثانه بیش فعال یا احساس مکرر نیاز به ادرار هم کمک بکنه. همچنین ممکنه اسپاسم‌های دردناک دستگاه ادراری رو هم کاهش بده. هنگامی که 512 فرد مبتلا به تکرر ادرار 425 میلی گرم عصاره خشک گلدنراد رو 3 بار در روز مصرف کردند، 96% بهبودی رو در فوریت ادرار و ادرار دردناک تجربه کردند. مشخص نیست که چه مدت آن شوند باید مصرف کرد، اما در نهایت گلدنراد جریان ادرار رو افزایش میده و اثر دیوروتیک آن ممکنه به دفع باکتری های مضر بالقوه کمک بکنه و از سلامت کلیه هم حمایت بکنه. بنابراین به طور کلی توصیه میشه هنگام مصرف این گیاه مقدار زیادی آب بنوشید. سایر دیگر مزایای سلامتی گلدنراد چیست؟ چند مطالعه بر گلدنراد برای اهداف دیگر بیماری آزمایش شد، اما تحقیقات بیشتری برای تایید اثر بخشی اونها در این زمینه‌ها مورد نیازه. اولین مطالعه گلدنراد مربوط به کنترل وزنه. تحقیقات آزمایشگاهی بر روی موش‌ها نشان می‌دهد که گلدنراد ممکنه با تنظیم ژن‌هایی که سنتز چربی و اندازه سلول‌های چربی رو کنترل می‌کنه با چاقی مبارزه کنه. به همین دلیل از این گیاه در برخی از کاهش وزن هم استفاده میشه. مزایای دیگر استفاده از گلدنراد پیشگیری از سرطانه. طبق تحقیقات عصاره گلدنراد ممکنه سلول‌های سرطانی رو از بین ببره. علاوه بر این یک مطالعه بر روی موش‌ها گزارش شد که تزریق عصاره گلدنراد رشد تومورهای سرطان پروستات رو سرکوب کرده. همینطور در مورد سلامت قلب هست. موشهایی که هر روز به مدت 5 هفته قبل از ایجاد آسیب قلبی به صورت خوراکی عصاره گلدنراد رو دریافت کردند در مقایسه با گروه کنترل شده 34% آسیب قلبی کمتری داشتند. به دلیل عدم انجام تحقیقات انسانی در این زمینه‌ها مشخص نیست که آیا گلدنراد میتونه همین اثرات رو در افراد داشته باشه یا نه. اشکال و مقدار مصرف و اثرات جانبی. گلدنراد رو به شکل چای، عصاره مایع و قرص خریداری و مصرف کنید. عصاره‌های مایع در بطری‌های با قطع چکان فروخته میشه. کپسول‌ها و قرص‌ها حاوی عصاره خشک گلدنراد بیشتر در ترکیب با گیاهان دیگر مانند توت عرعر یافت میشه. همینطور توجه به این مسئله مهمه که دوزها هنوز در مطالعات انسانی به خوبی آزمایش نشدند، اما دوزهای طب سنتی موارد زیر رو پیشنهاد میکنند. مصرف گلدنراد به صورت چای به این صورت هست که میتونید 1 تا 2 قاشق چایخوری حدود 3 تا 5 گرم گلدنراد خشک شده رو در هر یک فنجان که حدود 237 میلی لیتر آب جوشیده می باشد ریخته و روی آن را بپوشانید و بگذارید 10 تا 15 دقیقه بماند. سپس صاف کنید و 4 بار در روز این چای رو بنوشید. تو مصرف عصاره گلدنراد به صورت عصاره مایع میتونید 0.5% تا 2 میلی لیتر تا 3 بار در روز مصرف کنید. همینطور به صورت عصاره خشک حدود 350 تا 450 میلی گرم تا 3 بار در روز میتونید که عصاره این گیاه رو مصرف کنید. این مقدار توصیه شده برای بزرگسالان و نوجوانان. گلدنراد معمولاً برای کودکان زیر 12 سال به دلیل کمبود اطلاعات در مورد ایمنی آن پیشنهاد نمی شود. اگر از گلدنراد برای بیماری خاصی استفاده می شود معمولاً 2 تا 4 هفته ادامه پیدا میکنه. همینطور دستورالعمل‌های دوز بیشتر را میتوان در بسته‌های مکمل یافت.
گلدنراد به طور کلی به خوبی بدون عوارض جانبی قابل تحمله. با این حال چند احتیاط وجود داره که باید به اون توجه کرد، از جمله آلرژی و تداخلات در افراد با شرایط مختلف پزشکی. میتوان برخی از واکنش‌های آلرژیک از جمله حساسیت پوستی و آسم رو ایجاد بکنه و اگه شما به گیاهانی مانند ابروسیا و گل همیشه بهار حساسیت دارید، باعث واکنش آلرژیک در بدن شود. از اونجایی که تحقیقات روی گلدنراد محدوده، از مصرف اون به جای داروهای تجویز شده خودداری کنید و اگه میخواهید آن را با درمانهای معمولی ترکیب کنید، با پزشک خود مشورت کنید. به هر حال اگر میخواهید گلدنراد رو امتحان کنید، میتوانید آن را به صورت چای، عصاره مایع و قرص در فروشگاه‌های بهداشتی و اینترنتی تهیه کنید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.